استر باب سوم. بعد از این وقایع اخشورش پادشاه هامان بن همدتای اجاجی را عظمت داده به درجه بلند رسانید و کرسی او را از تمامی رؤسایی که با او بودند بالاتر گذاشت و جمیع خادمان پادشاه که در دروازه پادشاه می بودند به هامان سر فرود آورده وی را سجده می کردند، زیرا که پادشاه در باره اش چنین امر فرموده بود. لکن مردخای سر فرود نمی آورد و او را سجده نمی کرد. و خادمان پادشاه که در دروازه پادشاه بودند از مردخای پرسیدند که تو چرا از امر پادشاه تجاوز می نمایی؟ اما هرچند روز به روز این سخن را به وی می گفتند، به ایشان گوش نمی داد. پس هامان را خبر دادند تا ببینند که آیا کلام مردخای ثابت می شود یا نه، زیرا که ایشان را خبر داده بود که من یهودی هستم. و چون هامان دید که مردخای سرفرود نمی آورد و او را سجده نمی نماید، هامان از غضب مملو گردید. و چون که دست انداختن بر مردخای تنها به نظر وی سهل آمد و او را از قوم مردخای اطلاع داده بودند، پس هامان قصد هلاک نمودن جمیع یهودیانی که در تمامی مملکت اخشورش بودند کرد، زان رو که قوم مردخای بودند. در ماه اول از سال دوازدهم سلطنت اخشورش که ماه نیسان باشد، هر روز در حضور هامان و هر ماه تا ماه دوازدهم که ماه آذار باشد، فور یعنی قرعه می انداختند. پس هامان به اخشورش پادشاه گفت: قومی هستند که در میان قومها در جمیع ولایتهای مملکت تو، پراکنده و متفرق می باشند و شرای ایشان مخالف همه قوم هاست و شرای پادشاه را به جا نمی آورند. لحاظا ایشان را چنین واگذاشتن برای پادشاه مفید نیست. اگر پادشاه را پسند آید، حکمی نوشته شود که ایشان را هلاک سازند و من 10,000 وزنه نقره به دست عاملان خواهم داد تا آن را به خزانه پادشاه بیاورند. آنگاه پادشاه انگشتر خود را از دستش بیرون کرده، آن را به هامان بن همدتای اجاجی که دشمن یهود بود داد. و پادشاه به هامان گفت: هم نقره و هم قوم را به تو دادم تا هرچه در نظرت پسند آید به ایشان بکنی. پس کاتبان پادشاه را در روز 13 ماه اول احضار نمودند و بر وفق آنچه هامان امر فرمود به امیران پادشاه و به والیانی که بر هر ولایت بودند و بر سروران هر قوم مرقوم شد. به هر ولایت موافق خط آن و به هر قوم موافق زبانش به اسم اخشورش پادشاه مکتوب گردید و به مهر پادشاه مختوم شد. و مکتوبات به دست چاپاران به همه ولایت‌های پادشاه فرستاده شد تا همه یهودیان را از جوان و پیر و طفل و زن در یک روز، یعنی 13 ماه 12 که ماه آذار باشد، هلاک کنند و بکشند و تلف سازند و اموال ایشان را غارت کنند. و تا این حکم در همه ولایت‌ها رسانیده شود، سوادهای مکتوب به همه قوم‌ها اعلان شد که در همان روز مستعد باشند. پس چاپاران بیرون رفتند و ایشان را بر حسب فرمان پادشاه شتابانیدند و این حکم در دارالسلطنه شوشن نافذ شد و پادشاه و هامان به نوشیدن نشستند. اما شهر شوشن مشوش بود.